أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. در جلسه اول از هفته نهم هستیم. عنوان درس ما در ارتباط به منابع قانونگذاری در حقوق جزای اسلام می باشه. ما و شما در جلسه قبلی یکی از منابع قانونگذاری در حقوق جزای اسلام را خواندیم که عبارت از قرآن عظیم الشان بود. اما منبع دوم در حقوق جزای اسلام عبارت از سنت نبوی باشه که مصنف رحمت الله علیه در این کتاب خود سنت را با تمام جزئیات و تفصیلاتش بیان نموده. سنت چی هست؟ سنت، معنای سنت در لغت یعنی چی؟ سنت یعنی سیرت، یعنی طریقه، یعنی راه و روش. در اصطلاح علمای علم اصول فقه می فرمان که سنت عبارت از اقوال، افعال و تقریرات آن حضرت صلی الله علیه و سلم می باشد. پس هر چیزی که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته باشند، چی انجام داده باشند و چی تثبیت کرده باشند و تقریر کرده باشند، اونها از جمله سنت می باشند. سنت اقسام داره. اقسام سنت زیاده، اما مصنف رحمت الله علیه دو قسمی که خیلی مشهور بوده برای ما شما در کتاب خود ذکر کرده. یک سنت به اعتبار ماهیت ذکر کرده و قسم دوم به اعتبار سند. اقسام سنت به اعتبار ماهیت باز به سه حصه تقسیم میشه، به سه قسم تقسیم میشه. اما خود سنت به اعتبار ذات خود، به اعتبار ماهیت خود به سه قسم تقسیم میشه. اول سنت قولی. سنت قولی عبارت از او سنت و حدیثیه که پیامبر صلی الله علیه و سلم در زمینه های مختلف آن را گفته باشند. سنت قولی یعنی گفتن، هر چیزی که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته باشند. ما احادیث داریم مثل انما الاعمال و بالنیات، ثواب و اجر اخروی اعمال منوط وابسته و به نیت انسان هست، به قصد انسان می باشه. حدیث داریم لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام، ضرر، تحمل ضرر و ضرر رساندن به دیگران در اسلام مجاز نیست. و همچنین لا وصیت لوارث، برای وارث وصیت جایز نیست. این احادیثی که پیامبر صلی الله علیه و آله گفتن، قول کردن. قسم دوم سنت فعلی هست. فعلی یعنی اعمالی که پیامبر صلی الله علیه و سلم آنها را انجام داده باشند، مثل ادای نماز، ادای نمازهای پنجگانه، مثل انجام مناسک و مراسم حج، قضاوت و داوری و تمام کارهایی که پیامبر صلی الله علیه و سلم آنها را انجام داده باشند. این میشه سنت فعلی. سوم سنت تقریری هست. سنت تقریری یعنی تثبیتی، یعنی ثابت کردن، یعنی ثابت شدن. چه قسم سنتی هست سنت تقریری؟ سنت تقریری عبارت از اقوال و افعالیه که در حضور پیامبر یا در غیاب پیامبر اصحاب پیامبر صادر شده. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم بعد از مشاهده یا اطلاع حاصل کردن از او موضوع سکوت کردن، چیزی نگفتن. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و آله سکوت کردن، یعنی دلالت بر این میکنه که او کار خوب کاری بوده، یعنی او کار بد نبوده. پس هر قول و هر فعلی که در حضور پیامبر یا در غیاب پیامبر انجام بشه، بعضی که پیامبر صلی الله علیه و آله ببینن یا اطلاع حاصل بکنن، چیزی نگن، سکوت بکنن، این میشه سنت تقریری. پس سنت به اعتبار ماهیت خود، به اعتبار ذات خود به سه قسم تقسیم شد که یکی سنت قولی بود،
دوم سنت فعلی، سوم سنت تقریری. اما سنت به اعتبار سند خود باز به دو قسم تقسیم میشه، یک حدیث مرسل داریم، دوم حدیث مسند. حدیث مرسل حدیثیه که تابعی در وقت روایت حدیث مستقیما از پیامبر روایت میکنه و نام صحابی ذکر نمیکنه، این میشه حدیث مرسل. یعنی تابعی در اثناء روایت حدیث اسم صحابه ای که از پیامبر روایت کرده ذکر نمیکنه. مثلا ما در صحیح المسلم حدیث داریم که بیع مذابنه درست نیست، که این حدیث سعید ابن مسیب روایت میکنه. سعید ابن مسیب میگه پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن که بیع مذابنه درست نیست، بیعی که در او ضرر باشه، در حالی که سعید ابن مسیب یک تابعینه، صحابه نیه. میبینی که نام صحابه ذکر نمیکنه. این حدیث را به نام حدیث مرسل یاد میکنن. حدیث مرسل حدیثی که تابعی نام صحابه رو ذکر نمیکنه، بلکه مستقیما حدیث از پیامبر روایت میکنه. قسم دوم حدیث مسند هست. حدیث مسند حدیثی که تابعی اسم صحابه ذکر میکنه در وقت روایت حدیث، نام او صحابه ای که این حدیث از پیامبر روایت نمودن ذکر میکنه. بعد این حدیث مسند در خانه خود به سه دسته تقسیم میشه. خود حدیث مسند به سه دسته تقسیم میشه. یکی سنت متواتره، یعنی حدیث متواتر. حدیث متواتر چه قسم حدیثیه؟ حدیثیه که راویان همین حدیث در قرن اول، در قرن دوم، در قرن سوم به حدی زیاد باشن که از نظر عقل، از نقطه عقل اتفاق آنها بر روایت خبر دروغ محال باشه، ممتنع باشه، اصلا امکان نداشته باشه. یعنی در قرن اول که قرن صحابه باشه، قرن دوم که قرن تابعین باشه، قرن سوم که تبع تابعین باشه، در همین سطح راویان به حد زیادن که اصلا احتمال دروغ وجود نداره. یعنی امکان نداره که بیام دروغ بگم، چون که تعداد زیاده. مثلا روایت قرآن از مشهد، روایت کردن آیات قرآن خیلی از صحابه روایت کردن، خیلی از تابعین، خیلی از تبع تابعین، پس احتمال کذب و دروغ ممتنعه. مثل روایت سنت‌های عملی که پیامبر صلی الله علیه و آله انجام دادن، مثل نماز خواندن، ادای رکعات نماز، مثل انجام شعائر و مناسک حج، مثل بیان مقدار زکات، مثل کیفیت وضو گرفتن، این چیزهایی که به سنت متواتر ثابت شده و احتمال کذب و دروغ ممتنع است، امکان نداره. حکم حدیث متواتر چیه؟ حکم حدیث متواتر اینه که حدیث متواتر قطعی الورود از صحابیه، یعنی قطعیه وارد شدن از او از طرف صحابه قطعیه، یعنی قطعا صحیحه. اما از نظر پیامبر، از جهت پیامبر هم قطعی ثبوت هست، قطعی ثبوت از جناب پیامبر هم هست. پس حدیث متواتر هم قطعی الوروده هم قطعی ثبوته. پس در این حدیث متواتر علم یقینی هست. پس منکر از این، کسی که منکر بشه حدیث متواتر رد بکنه، او کافر میشه، او از دایره اسلام خارجه. قسم دوم حدیث مسند حدیث مشهور است. ما حدیث متواتر خواندیم، دوم حدیث مشهور. حدیث مشهور حدیثی است که راویان امی حدیث در قرن اول به تواتر نرسه، یعنی کم باشه، یکی باشه یا دو تا باشه یا صد تا باشه، نه ببخشیم از یک زیادتر باشه، دو سه زیادتر، یعنی متواتر نباشه دیگه، خیلی زیاد نباشه که جمع قفیر 20 نفر، 30 نفر، 50 نفر، بیشتر، بلکه 4 5 نفر تا 10 نفر بیان کرده باشه. این میگن حدیث مشهور. حدیث مشهور حدیثی که
راویان امی حدیث در قرن اول به تواتر نرسن، یعنی تعداد ما به 100 نفر و 200 نفر نرسه، بلکه 20 نفر باشه. اما بعدن باز مشهور بشه، بعدن باز چیکار بشه؟ مشهور بشه در قرن چندم، در قرن دوم، در قرن سوم بیای باز مشهور بشه. و از نظر عقل اتفاق آنها بر روایت خبر دروغ هم مال باشه. این میگم حدیث مشهور. حدیث مشهور عبارت از حدیثی که راویان آن حدیث در قرن اول به تواتر نرسیده باشه، اما بعدا در قرن دوم یا در قرن سوم امی حدیث مشهور بشه، به قسمی که از نظر عقل توافق امی راویان بر روایت خبر دروغ محال باشه. این میشه سنت مشهور. حکم سنت مشهور چیه؟ سنت مشهور قطعی الورود از صحابه، یعنی از طرف صحابه به طور قطعی و یقینی وارد شده، روایت شده، اما از پیامبر قطعی ثبوت نیه، قطعی ثبوت نیه، بلکه افاده گمان نزدیک به یقین میرسونه. متوجه شدیم؟ پس کسی که از حدیث مشهور منکر بشه کافر نیه، بلکه فاسق میباشه. این بود قسم دوم. قسم سوم سنت و حدیث آحاد هست. سنت آحاد، حدیث آحاد، حدیثیه که تعداد راویان از او به حد تواتر هم نرسیده باشه و همچنین در قرن دوم و سوم مشهور هم نشده باشه. اما دو شرط که در حدیث متواتر و مشهور بود این نداره دیگه، یعنی به تواتر هم نرسیده، بعدا مشهور هم نشده. حکم حدیث آحاد اینه که اگر حدیث آحاد مجرد از قرائن باشه، یعنی قرینه همراه خود نداشته باشه، مجرد از قرینه باشه، فایده گمان قالب رو میرسانه، گمان قالب رو افاده میکنه، عمل با آن واجب میباشه، اما اعتقاد به او ضروری نیه دیگه. اعتقاد به او در نزد اکثریت و جمهور علما و فقها لازم نیه. ای بود اقسام حدیث مسند که به سه حصه تقسیم میشد: حدیث متواتر، حدیث مشهور و حدیث آحاد. پس سنت و حدیث به اعتبار ماهیت خود به سه قسم بود: حدیث قولی داشتیم، حدیث فعلی داشتیم، حدیث تقریری. و همچنین سنت به اعتبار سند خود به دو قسم بود: یک حدیث مرسل بود، دوم حدیث مسند. باز حدیث مسند در خانه خود به سه قسم تقسیم میشد: حدیث متواتر، حدیث مشهور و حدیث آحاد. حالا اومدیم این که حجت بودن سنت، آیا سنت حجت هست، دلیل هست یا نیست، قانون هست یا نیست؟ در ارتباط به حجت بودن و دلیل بودن سنت دلایل زیادی وجود داره. در قرآن عظیم الشان هم بیان شده، در اجماع هم ثابت شده و از نظر عقل هم این چیز به اثبات رسیده. ببینیم در قرآن عظیم الشان اسالیب مختلف ذکر شده که سنت را بیان میکنه، تأکید میکنه که سنت یکی از منابع قانونگذاریه. چنانچه الله متعال میفرمه: یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. ای مؤمنین، از الله و از پیامبر و از اولیای امر شما اطاعت کنید. فان تنازعتم فی شیء فردوه الی الله و رسول. اگر در یک چیز منازعه کردید، پس او را به طرف الله و رسول چیکار کنید؟ برگردانید. پس از این آیه ثابت میشه که اطاعت از پیامبر واجب هست، لازم هست، و اطاعت از پیامبر به مثابه اطاعت از سنت هست. پس سنت یکی از منابع قانونگذاری می باشه. و همچنین پیامبر صلی الله علیه و آله می فرماید: و ما ینطق عن الهوا.
این پیامبر از نزد خود چیزی نمیگوید، از هوا و هوس هیچ چیزی نمیگوید، ان هو الا وحی یوحا، بلکه هر چیزی میگوید به او وحی شده است. پس سخنی که پیامبر میگه وحی است از جانب الله، یعنی در حقیقت خود کلام الله است. پس از این جهت هم که سنت کلام الله است به طور واسطه و چیزی است که پیامبر از جانب الله میگوید، میتوانیم گفت که سنت هم یکی از منابع هست، منابع قانونگذاری، و لازم است که انسان ها از سنت پیروی کنن و واجب الاتباع میباشه. پس از این دلایلی که در قرآن آمده ثابت میشه که سنت حجت هست و قانون هست و یکی از منابع شرعی محسوب میگردن. در اجماع همه چیز ثابت شده. صحابه در حیات پیامبر و در وفات پیامبر اجماع دارند که سنت یکی از مصادر تشریع هست، یک قانون هست در تمام سیستم های نظامی و در تمام امور. از نظر عقل همی چیز ثابت شده که وقتی که ما عقل خود به کار بندازیم میبینیم که پیامبر فرستاده الله هست، از جانب الله آمده، ما باید به او ایمان داشته باشیم و مقتضای ایمان به پیامبر اینه که ما اتباع او بکنیم. پس اتباع پیامبر واجب هست و وجوبیت و واجب بودن اتباع پیامبر دلیل بر منبع و تشتی بودن این سنت میکنه که یکی از مصادر باشه و منبع تشتی احکام قرار بگیره. پس دانستیم که سنت حجت هست، هم از نگاه قرآن هم از نگاه اجماع و عقل. عنوان بعدی که از جایگاه سنت نبوی در مقایسه با قرآن، مقایسه می کنیم که جایگاه سنت نسبت به قرآن چه قسم است. از دو ناحیه ما جایگاه سنت نسبت به قرآن مقایسه می کنیم، از ناحیه استدلال و از ناحیه احکام، که این دو قسم مصنف بیان کرده. جایگاه سنت در مقایسه با قرآن از ناحیه استدلال به او باز به میتونیم بگیم که مرتبه قرآن عظیم شان، یعنی مصدر قرآن در فوق قرار داره، اول هست، یعنی اولین منبع قانون گذاری در اسلام قرآنه. سنت دومین مرتبه، دومین مقام، دومین مصدر تشریع احکام گفته میشه. پس یعنی از ناحیه استدلال فرق کرد در بین قرآن و سنت. قرآن منبع اول، منبع قانونگذاری اوله و سنت دومین منبع قانونگذاری محسوب میشه. یک، از ناحیه احکام جایگاه سنت در مقایسه با قرآن از زاویه احکام باز علما به چند دسته تقسیم کردن، چنانچه امام شافعی به چهار قسم تقسیم کرده که سنت از نگاه احکام در مقایسه با قرآن به چهار قسم تقسیم میشه. اول، احکام سنت مؤکد احکام قرآن، یعنی سنت می احکام قرآن تأکید میکنه. در قرآن امر شده به نماز، در قرآن امر شده به زکات، در روزه، در قرآن امر شده به روزه گرفتن، به حج و اینها. خب سنت آمده اینها رو تأکید کرده که شما نماز بخونید، زکات بدین، روزه بگیرید. پس سنت مؤکد، یعنی تأکید کننده احکام قرآن شد. یک، دوم، سنت مبین احکام قرآن، یعنی احکام قرآن بیان میکنه، که بعد همین قسم دوم به سه قسم تقسیم میشه. اول، سنت مبین حکم مجمل قرآن. در قرآن اگر حکم مجمل آمده باشه سنت او رو بیان میکنه. مثلا در قرآن نماز ذکر شده که شما نماز بخونید، شما روزه بگیرید، شما زکات بدهید، اما مقدار زکات مشخص نشده که شما چقدر زکات بدید، از چند حصه چقدر حصه بدید، از چقدر پول چقدر شما زکات بدید، متوجه شدید؟ پس کیفیت بیان نشد. همچنین خدا گفته نماز بخونید، کیفیت نماز بیان نشد، تعداد رکعات بیان نشد. پس سنت آمده گفته که مثلا
صبح چند رکعت نماز بخوان، پیشین چقدر نماز بخوان، عصر و شام خفتن چقدر. آمده گفته زکات چه قسم بده، اگر چقدر پول داشته باشی باید اینقدر زکات بدی، اگر چقدر گوسپند داشته باشی باید اینقدر زکات بدی. پس سنت آمده یک و یک بیان کرده. پس میتوان گفت که سنت مبین بیان کننده احکام مجمل قرآن عظیم الشان میباشه. با سنت مخصص حکم عام قرآنه. به سنت میاد یک حکمی که عام باشه در قرآن ذکر شده باشه او رو خاص میکنه. مثلا ما در سنت داریم که لا تنکح المرأة على عمتها ولا على خالتها ولا على ابنت اخیها ولا على ابنت اختها. یک زن با عمه، با خاله، با یا برادرزاده یا خواهرزاده به نکاح گرفته نمیشه. یعنی جمع بین برادرزاده و عمه و خواهرزاده و بالاخره خاله اینا جمع نشه دیگه، باید جدا باشه. در حالی که در قرآن دیموشن بعد از ذکر محارم این چیز عام ذکر شده. خدا گفته شما با زنهایی که پدران شما گرفتن به نکاح ازدواج نکنید، با مادران، با دختران، با خواهران، با عمه ها، با خاله ها، با دختران برادر، با دختران خواهر، با مادرهایی که از به شما شیر دادن، با اینها چیز نکنید، ازدواج نکنید. بعدا در آخر میگه احل لکم ما وراء ذلک. بله به غیر از اینهایی که نام بردیم دیگه هر چی هست برای شما حلاله. ببینید که باز یا نگفته قرآن که اگه زن با همراه عمه خود جمع میشد یا برادرزاده به همراه عمه خود جمع میشد باز این کس چیه؟ حرام. این چیز بیان نکرده، بلکه سنت آمده این چیز بیان کرده. پس سنت مخصص شد، خاص کرد حکم عام قرآنه. در قرآن عام آمده ذکر شده، اما سنت این چیز خاص کرده. قسم سوم، سنت مقید میکنه حکم مطلق قرآنه. سنت مقید حکم مطلق قرآن میباشه. ببینید در قرآن عظیم الشان یک حکم به طور مطلق ذکر شده. الله میفرمه و سارق و سارقت و فقط ایدیوم دست دوز قطع بشه. حالا الله مطلق ذکر که دست دوز قطع بشه. از کجا قطع بشه؟ از بازو قطع بشه، از شانه قطع بشه، از بند دست قطع بشه. این چیز الله متعال بیان نکرده. پس سنت آمده این حکم مطلق قرآن مقید کرده که ها پیامبر آمدن گفتن که موضع قطع دست سارق بند دست، پس آمدن مقید شد دیگه. سنت مقید کرد حکم مطلق قرآن عظیم الشان. خب قسم سوم از اقسام از این که مقایسه بین قرآن و سنت از زاویه احکام بشه. قسم اول گفتیم قرآن مؤکد احکام قرآن، سنت سنت مؤکد تأکید کننده احکام قرآن. دوم گفتیم سنت مبین احکام قرآن، بیان میکنه احکام قرآن. سوم که از احکام سنت مبین احکام ناسخ و منسوخ، بیان میکنه ناسخ و منسوخ. ولی ما و شما در قرآن عظیم الشان خیلی آیه داریم که منسوخ شده مثلا. اما در نظر امام شافعی که از سنت نمیتونه قرآن چیکار بکنه؟ منسوخ بکنه. ولی قرآن منسوخ نه. اما در نظر جمهور علما میگن نه، سنت میتونه قرآن منسوخ بکنه. آره در قرآن اومده که کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترك خيرا للوصيه للوالدين والاقربين بالمعروف حقا على المتقين. بر شما فرض شده که چون یکی از شما مرد به سراغش می آید، اگر مالی داره برای پدر، مادر و خویشاوندان وصیت بکن. ببینیم حالا این آیه میگه برای پدر، مادر و خویشاوندان وصیت بکن، در حالی که پیامبر میفرمه که لا وصیت لوارث، برای وارث وصیت نیه. حالا مادر وارثه، پدر وارثه، برادر وارثه، خواهر وارثه. نمیشه که نفر بیاید برای اقارب خود، برای پدر مادر خود وصیت بکنه. برای وصیت وارث، برای وارث وصیت نیه دیگه، بلکه برای غیر وارث وصیت. پس ببینیم این حدیث یار منسوخ کرد، در حالی که در آیه عام آمده که برای پدر مادر وصیت بکنه، در حدیث پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که نه، برای والدین، برای وارث وصیتی نیه. پس سنت بیان میکنه احکامی که ناسخ باشه، احکامی که منسوخ باشه بیان میکنه. و چهارمی که سنت نبوی مؤسس حکم میباشه، مؤسس حکمیه که در قرآن نیست. یک حکمی در قرآن نیه
سنت نبوی میه، او حکم را تأسیس میکنه، او حکم را ثابت میکنه. مثلا ما در قرآن در ارتباط به کسی که زنا بکنه و محسن باشه حد نیامده، در حالی که در حدیث آمده که مردی که زنا میکنه و زن داره او باید سنگسار بشه. احادیث رجم زانی محسن موجوده، اما در قرآن حکم رزی بیان نشده. مثل حرام بودن گوشت های خر، حالا مثلا گوشت های خر در قرآن بیان نشده که حرام، اما در سنت بیان شده. مثلا واجب بودن صدقه فطر در قرآن نیامده اما در حدیث بیامده. مثلا پوشیدن پاچه ابروشمی و طلا برای مردها در قرآن بیان نشده که حرامه، اما در سنت بیان شده که حرامه. پس اگر حکم و موضوعی که در قرآن نباشه در سنت میتونه اون بیان بکنه و مؤسس حکم باشه. خب عنوان بعدی که ما داریم در ارتباط به اینه که سنت نبوی هم تشریع هست و هم تشریع نیه. سنت خلاصه میکنیم چون وقت ما زیاد در برگیر نشه، سنت به اعتباری که منبع تشریع هست یا نیست به دو قسم. الف با، الف یعنی که سنت هایی که از پیامبر صلی الله علیه و سلم به اعتبار اینکه او پیام فرستاده خدا صادر شده باشه، این سنت ها مصدر تشریع قرار میگیره، این سنت ها مصدر قانونگذاری قرار میگیره. یعنی سنت هایی که از پیامبر به عنوان اینکه او پیامبر فرستاده خدا هست فرستاده شده برای رهنمایی انسان ها صادر شده باشه، او جنبه قانونگذاری داره و او میتونه مصدر قانون قرار بگیره. اما سنت هایی که از پیامبر صلی الله علیه و آله صادر شده به حیث اینکه او انسانه، باز این سنت ها به سه قسم تقسیم میشه. این سنت هایی که مطابق طبیعت بشری پیامبر ثابت شده و صادر شده، مثل خوردن، نوشیدن، ایستادن، خواب شدن، بالاخره کیفیت خوردن و تمام این حالت هایی که طبیعت بشری خواهش میکنه، اینا که از مصدر قانونی شده نمیتونه. دوم، سنت هایی که طبق تجربه و درایت پیامبر در بعضی از امور دینی صادر شده، مثلا تنظیم و ترتیب نظام جنگی، تدبیر امور جنگی، این مسائلی که به مسائل دنیا ارتباط میگیره و در ارتباط به تجربه و درایت در امور میباشه، این هم که از ای سنت ها مصدر قانون گذاری قرار نمیگیره. سوم، سنت هایی که مخصوص و ویژه پیامبره. مثلا چه قسم سنت ها؟ مثلا روزه و سال، روزه همیشگی. حالا ما نمیتونیم روزه همیشگی 4-5 روز مسلسل و پی در پی روزه بگیریم، بلکه برای پیامبری بود. مثلا ازدواج کردن با بیشتر از 4 زن، برای یک مرد بیشتر از 4 مرد جواز داره که ازدواج بکنه، اما برای پیامبر مجاز هست، تا 10 تا 11 زن داشتن پیامبر صلی الله علیه و آله. نماز تهجد در شب برای پیامبر بود دیگه، خاص بود، لازم بود. مثل دیگه مسائلی که مخصوص پیامبره، این چیزها مصدر قانون شده نمیتونه. پس فقط سنت های منبع تشریع و مصدر تشریع قرار میگیره که از پیامبر صادر شده، به حیث اینکه او پیامبر فرستاده الله. عنوان بعدی اینه که دلالت سنت بر احکام. آیا دلالتی که سنت بر احکام داره قطعیه یا زنی؟ این چیز مصنف مایه برای ما و شما بیان بکنه. ببینیم سنت به اعتبار سند خود گاهی اوقات قطعیه، گاهی اوقات زنیه. اگر قطعی باشه میگن سنت متواتر، اگر زنی باشه میگن سنت مشهور و سنت احاد. اما سنت به اعتبار دلالت خود بر احکام هم گاهی اوقات قطعیه، گاهی اوقات زنیه. سنتی که قطعی و دلاله باشه چه قسم سنتیه؟ چه قسم حدیثیه؟ حدیثیه که لفظ که وارد شده در حدیث بر بیشتر از یک معنا دلالت نکنه. یک لفظ وارد شده که یک معنا داره، اون میگم قطعی و دلاله. مثل چی؟ فی خمس من الابل شاتون، در 5 شتر یک گوسفند. حالا ببینید لفظ 5 اینجا ذکر شده، خاص شده. پس این حدیث قطعی و دلالیه و زکات 5 شتر یعنی یک گوسفنده. یعنی هر وقت 5 شتر داشتی یک گوسفند زکات زنه. پس لفظ 5 در جگاه بر بیشتر یک معنا دلالت نمیکنه و این میگم قطعی و دلاله.
یک حدیث هست که دلالت از زنی و دلالیه. ای عبارت از او حدیثی که لفظی که در او وارد شده بر بیشتر از یک معنی دلالت بکنه، مثل مانند لفظی که لا صلات الا بفاتحة الكتاب، لا صلات الا بفاتحة الكتاب، این لا صلات دو معنی داره، چنانچه در لفظ جمهور و احناف اختلافه. جمهور میگن معنی از اینه که اصلا نماز بدون فاتحة الكتاب این سوره فاتحه صحیح نمیشه، اما احتمال دیگه اینه که لا صلات این نماز کامل نمیشه، نماز کامل نمیشه. پس ببینید دو احتمال پیدا کرد، پس این ظنی و دلاله شد، معنی از قطعی و دلاله نیه بلکه ظنی و دلاله. پس سنت به اعتبار دلالت خود بر احکام به دو قسمه، یکی قطعی و دلاله در صورتی که لفظ بیشتر از یک معنی دلالت نکنه، ظنی و دلاله در صورتی که لفظ بر بیشتر از یک معنی دلالت بکنه. این بود بحث سنت که ما شما خواندیم که قسم دوم و منبع دوم از منابع قانونگذاری در حقوق جزای اسلام سنت نبوی میباشد. پس سنت نبوی یکی از مصادر و منابع تشریعی که در استنباط احکام از آن استفاده میشه. خب درس خود به پایان میرسانیم، تا جلسه بعدی شما رو به الله پاک و مهربان میسپرم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.